حالا تو ایام فاطمه که در میکنم که ما اون در داریم که حضرت امیر میفرمود که من هر وقت بیرون میروم که زخم زبان مردم اذیتم میکنه، میام خانه فاطمه را که میبینم خوشحال میشه، دیدار فاطمه برای اون خوشایند، روحم شاد میشه. حالا این روزها خب میره بیرون، زخم زبان مردم میسوزن دل مولا را، میاد خانه ناله زهرا را میشنوند، فرقود او را سالم میدید خوشحال میشود. امروز ها که میاد ناله او را میشنود، بر اون درد دلش افزوده میشه. بیرون زخم زبان بهش میزنن، حتی رسیده به کارش رسیده به جایی که بگو نه فقط من سلام نمی کنم، سلام به سلام جواب نمیدم، نه فقط سلام نمی کنم، به سلام من جواب نمیدم. اون چقدر دلش سوخته. حالا وقتی بیاد خانه اینجا هم ناره زهرا را میشنود، چی میکن؟ خدایا تو را قسم بریم به همت اون قلب سوخته امیر مؤمنین در فراق زهرا علیه السلام، بر این شیعه ها رحم کن. این در همه جای دنیا گرفتارن شیعه ها، این را خدای رحمشان کن، دلها را شاد و خرم کن انشاءالله. یک روزی آمد علیه به خانه وارد شد، دید زهرا علیه السلام خوب دار ناله می کند، در بستر افتاده، کودکان شورش گرفته. عرض کرد یبن ام ای پسرم و عزیزم، بگه اندکی پر من بنشین، یه سفارشاتی دارم، وصیت ها دارم. آقا فهمید که محرمانه صحبتی داره. اون زنها که تو اتاق بودن فهمید شما بیرون باشید، اونا رفتن بیرون. آقا آمد که دارو بستر میشه، دست بود سر زهرا را از بالش بلند کرد به سینه اش زد. و دیگه زاب لحم ها گوشش آب شده دیگه، چیزی ایشه بود و جفت جلده ها الان عزم ها پوست به استخون تسلیده، یه گوش در بدن باقی نمانده، سارا کل خیال اشتبه میشه. آقا بلندش کرد بیچه نیز اسمانی، فرمود دو عزم هر چیز داری در دل داری بگو. اول جملش این بود که آقا برای این چند سالی که در منزل شما خانه شما بودم، اگر از من حرف ناشایی شنیده ای، اگر از من حرف کار ناپسندی ای، مرا حلالم کنید، من رفتنی هستم، به همینجا چون جدا می شود. یه ساعت و که پدرم در خواب دیدم، به من فهمد دخترم بیا من اشتیاق دیار دارم، من رفتنی هستم. حالا شما می خواهم که اگر از من حرف بدی شنید، مرا عفوم کنید، حلالم کنید. این می روید جانا گریه کردن، عشق از چشم آش ریخت و بود معاذر نمون. تو بزرگتر از این هستی که حرفی ناپسند یک کامه باید عشقی دیگه، من در فراق تو متأثرم، ولی چه کنم، باید تحمل کنم مصیبت فراق تو را. بعدم فرمود که این کودکان من بی مادر می شود و شما حتما بعد از من باید ازدواج بکنید، ولی از شما می خواهم که با خواهرزاده من امامه با اون ازدواج کنید که برای بچه هم مهربان طرف اون ازدواج کنید. و دیگر حرف آخرش هم این بود که من از شما تقاضا میکنم، من از این مردم ناراضیم، این که من را اذیتم کردن، برای من ظلم کردن، ناراضیم، من راضیم نیستم پای جنازه من بیان اینها، بیان نیستم و نماز بر من بخوانن یا رو قبر من بیان، راضی نیستم. من رضا از شما میخوام که شب مرا تجهیز کن، شبانه قسطم بده، خودت قسطم بده با اسما، چون یعنی تو کارشون بود اسما بنت امیه، این کمک میکنه با شما، شما قسطم بده و خودت کفن بر من بپوشم، خودت دفنم کن، خودت بر من نماز بخوان و قبرم را پنهان کن، به کسی نگو، لا تعلم احدا، به کسی نگو کجا دفن کردم زهر. این سفارش آخرش بود و در همون چه داد تو میگن السلام علیک یا رسول الله، اسمان نگاه جبرئیل در همون روز روح از بدن مقدسش جدا شد و در آغوش همسرش جان از بدنش منقطع شد، چراغ خانه علی خاموش شد. به همون محدث اردن قومی نقل می کنن که وقتی ایشون از اونجا رفت تو خانش خون اشکفت کنه که بودن ناله کردن شیون کردن، صدای نالهشون به خانه ها رسید، از این خانه به اون خانه منتقل شد، مردم باخبر بودن که بیماری دارد،
منتظر این واقعه بودن، فهمیدن که فاطمه از دنیا رفته به اهل مدینه. در نقل ایشون نقل میکنن در محفظه گمی فساحت اهل مدینه صحت الواحده، یک سر اهل مدینه فرگاب کشیدن، اهل مدینه فرگاب کشیدن که این چنان نزدیک بود که مدینه اطرا کنده بشود از چیز ناره و فرگاد اونها. خب وقتی که امام حضرت امیر سر شفاهی رو گذاشت و سر زهران در میان بالش گذاشت و بعد مشغول کارشون شدن که تجهیزشان شد، اون که مرد آخر این بود که وقتی که کفن قد ببنده صدا زد که به فجا بیایید، حسن بیا، حسین بیا، زینب بیا، بیا با مادر رو وداع کنید، آخرین توشه از مادر بردارید، دیگه مادر رو نخواهید دید. اونا آمدن، امام حسن روی سینه مادر افتاد، حسین علیه السلام پای مادر نشست، پای مادر رو بغل گرفته بود میبوسید، این گفت مادر من حسین تو ام، با من حرف بزن، نده که جان از بدنم در آید. صدایی به گوش امیر المومنین رسید که علی بردار بچه ها رو از رژیم مادر رسولی مادر شد. فرشتگان و آسمان به ناله آمدن بردار، تو امیر المومنین روز عاشور نیامدی سینه حسینت حسینت در چه حال بود؟ اللهم صل على محمد و آل محمد. پروردگار را به حرمت فاطمه زهرا در فرج امام زمان تعذیب بفرما، گناهان ما را بیامرز، توفیق و بندگی به همه ما عنایت بفرما، مریض های ما لباس و عافیت بپوش، باید هم خدا را به شیعان و جهان رحم کن، اون از دشمن ها رهاشان کن، حسن عاقبت به همه ما عنایت کن، جهان های ما را از آسیب زمان حفظ کن، بچه های ما را محب اهل بیت قرار بده. رحم الله من قرآن فاطمه مسیح.